چطوری جواد؟ جواد آماده هستم جواد آماده ای؟ امشب آماده ای؟ ها؟ آماده ای امشب؟ صدات کنم بیا بخونی؟ چرا؟ چرا میگی نه؟ ها؟ بخون دیگه اینا رو کار کردی برای این بلا؟ ها؟ بخون صدات میکنم بیا شعر بخون شب اربعین درد خوشنودی قلب مقدس آقای امام زمان اجماعاً صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك على وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا محافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا صاحب الزمان یا صاحب الزمان آقا رو دعوت کنیم به مجلس شب اربعین یا صاحب الزمان یا صاحب آفرینش ز غبار قدم توست حسین آسمان سایه نشین علم توست حسین کعبه و سعی و صفا حل و حرم رکن و قیام صفحه‌ای از حرم محترم توست حسین ذکر نام تو کنم در همه جا چون گویند هر کجا نام تو آید حرم توست حسین اشک روز و شب ما وقف
تو ای کشته عشق، گریه گر هست سزاوار غم تو حسین. در میان حرم جمله امامان هدا پرچم سرخ نشان حرم توست حسین. من نگریم به عزایت که بهشتم بدهم ور بهشتم بدهم از کرم تو حسین. حسین جان کمرت بعد ابوالفضل دگر راست نشد، شاهدم اشک تو و قد خم تو حسین. من سرافرازی اسلام و براندازی کفر، قهرمان خواهر تو هم قسم توست حسین. حسین این دلا بره کربلا تو حرم اربابمون سید الشهدا. هر جای کربلا دلت میخواد بره برو، نمیدونم دلت کجاست، کنار علقمه تل زینبیه گودال قتلگاه، یا شام دروازه سام، یا کنج خرابه زانوی غم بدن میخوای بگیری برا زینب گریه کنی. هر جا هستی به نیابت از طرف شهدا، علما، صلحا، فقها، امام عزیزمون، اموات خودتون، پدران، مادران، هر کی که ذره‌ای کمتر از ذره‌ای به گردن ما حق دارد، ولو سلام کمتر از سلام، از دور آقا رو سلام ببینیم. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ولی الله، السلام علی ولی الله و حبیبه، السلام علی خلیل الله و نجیبه، السلام علی صفی الله و ابن صفیه، السلام علی الحسین المظلوم الشهید، السلام علی اسیر القربات و قتیل الابرار. اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وصفيك وابن صفيك الفائز بكرامتك أكرمته بالشهادة هبوته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السادة وقائدا من القادة وقائدا من الزادة وأعطيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء فأعذر في الدعاء
ومنح النصح وبذل مهجته فيه ليستنقذ عبادك من الجهالة حيرة الضلالة وقد تبازر عليه من قرته الدنيا وضاء حده بالأرذل الأدنى واشترى آخرته بالثمن الأوكاد وتغترس وتردى في هواه وأسأت نبيك وأطاع من عبادك وأطاع من عبادك أهل الشقاء والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى صفك في طاعتك دمه فاستبيح حريمه اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليما السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء أشهد أنك أمين الله وابن أمينه عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عادى فأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله أشهد أنك كنت نورا في الأسراب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك المدلهمات من ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من بلك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد أني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سل وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يعظم الله لكم فمعكم لا مع عدوكم صلوات الله عليكم
وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم آمين يا رب العالمين. جهد قبلی زیارت شادی ارواح طیبه شهدای ما بنابه دفع بلایا. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات. الله بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت عزیزان عرض سلام و ارادت دارم و تسلیت این ایام و لیالی. تشکر میکنم از جناب آقای خوریانی و جناب آقای دکتر ربانی که با زیبایی دعای اربعین رو قرائت کردند و امشب در خدمت حضرت حجت الاسلام و المسلمین جناب آقای مهدوی پور هستیم، ولی قبلش که فرصت شعرخوانی هست. خب ما از آقا جواد ربانی دعوت میکنیم، طبع شعری دارن ولی در هر حال کمتر میان و شعر میخونن. حالا امشب میخوایم یه شعر آقا جواد رو بشنویم. بفرمایید. ایشون تهران که بودن پارسال تو جلساتی که من آموزش شعر داشتم تشریف می آوردن و دیگه آمدیم یه دفعه دیدیم سر آقای ربانی هستن تو اون جلسه می آمدن، ذوق بسیار خوبی دارن. بفرمایید آقا جان. نام خدا. یک قصیده تقدیم امام حسین علیه السلام. صفحه صفحه مقتل خورد چون برق در چشم، بانگ الاتش زد موج شد به خون شناور چشم. شعله اتش گل کرد شد گلاب اشک من، داغ عاشقان دیدیم شد از آن معطر چشم. قطره قطره دور می سفت با اشارتی هر بار، گنجهای پنهانی داشت در دلش هر چشم. شرح شرحی داد از شراره دل اشک، چشم جوشید از پایه های کوثر چشم. می شود هر آینه داغ عشق سنگین‌تر، سوخت عالمی هر چند داشت هیزم تر چشم. صفحه صفحه مقتل خورد چون برق در چشم، بانگ الاتش زد موج شد به خون شناور چشم. نامه های کوفی را خواند مسلم و می گفت، دید مکر کوفی را ای امان مکرر چشم. کوفیان در پستو عاشق پرستویند، دل نداشت ایمان به هرچه داشت باور چشم. غافل از امامی که دست شسته از دنیا، زاهدان به نام دین دوختند بر زر چشم. دست دسته می آمد زاهدانی از این دست، دست دوستیشان را دید تیغ و خنجر چشم. وقت توبه خود بود از گذشته شستم دست،
روسیاه چون من بود ریخت خاک بر سر چشم. ریگ ریگ صحرا را باغ ارغوان کردند، برگ برگ آن را خواند با چکامه‌ای تر چشم. در فراز بودند و از ضمیر نی خواندند، بسته این بر هرچه هست غیر داور چشم. معجزات قرآن باز صفحه صفحه رو می شد، چون گشود با عزت بر فراز منبر چشم. اشک سربزیر آموخت درس سرفرازی را، از زنی که پیوسته گفت ای برادر چشم. گفت از دلم مژگان گرد و خاک غفلت را، غوطه خورد در خون تا گشت سایه پرور چشم. در رواق منظر نیست غیر عشق و زیبایی، دیده شسته شد با اشک دید طرز دیگر چشم. در شب غریبان شمع سوخت آب شد از داغ، چکه چکه از باران خواند شد منور چشم. خیلی اللهم صل علی محمد و یه سله آقای مهدوی پور میده، یه سله پدرش میده، یه سله من از پدرش میگیرم نام خودم میدم. عرضم به حضورتون بله شعر از خودشون بوده. احسن خیلی خوب. خب عرضم به حضورتون حضرت حاج آقا جناب آقای چگیری دکتر چگیری، من امسال مراسم ظهر عاشورا که تمام شد یه ترکیب بند رو شروع کردن. حالا این اگر بخوام همشو بخونم میشه 4 بنده. قبلا یه ترکیب بند 4 بند داشتم، این یه 4 بنده، باز یه 12 بندم قبلا باز گفته بودم جایی نخوندم، ولی این هیچ جا نخوندم تازه است. اگر بخوام همشو بخونم شاید یه رو طول بکشه. اگه میخواید نخونم میخواید بخونم چند بیت. خب باشه چند یه ابیاتی میخونم. تا گفتم السلام به سرهای روی نی، 72 علیک رسید از گلوی نی. امشب بر آن سرم که ز نی قصه سر کنم، از سر بگویم و سر مگوی نی. از خیزران و تشت و سر و مجلس یزید اسپرده، از شمایل و از گفتگوی نی. من شاعری شکسته دل از نیستان درد، من شعرخوان زلف تو، من قصه گوی نی. من نای 7 بندم و شورم حسینی است، امشب گشودم در دل را به روی نی. نی محرم لبان حسین و گلوی اوست، زین روست سوز و هی نی، های و هوی نی. روزی که شد به نیزه سر آن بزرگوار، رفت آبروی نیزه و رفت آبروی نی. آمد نبی که بوسه زند به لبان تو، جوشید آیه آیه نور سبوی نی. در مکتب حسین بیا فهم راست کن، اول به قصد قرب 2 رکعت نماز کن. خون حسین شرح کلام الهی است، نام یزید محو شدن در سیاهی است. نام حسین عطر هواللهی خداست، حرف مرا کلام رسولش گواهی است. در من حسین عطر نفسهای زندگی است، در من حسین رایحه صبحگاهی است. انسان روزگار من ای سید و شهید، بعد از 1000 راه به راه تو راهی است. معیار عقل و عشق سلام است بر حسین، دنیای بی حسین سراسر تباهی است. سفین چو نینوا و سرت روی نیزه ها، مولای من گناه شما بی گناهی است. نورم به بارگاه سلیمانی شما، تا کمترین غلامیتان پادشاهی است. در دادگاه حشر ز بیداد ظالمان حلقوم اسقر، سند دادخواهی است. نور خداست سر زده از مشهد حسین، جبریل سرگذاشته بر مرقد حسین.
خون میچکید از لب و از دیده و سرت، آن دم که آمدی به سراغ برادرت. در بارش سنان به نماز ایستاده ای، ما را ببر به خلوت الله اکبرت. زان پیشتر که سنگ و سنان بر سرت زنند، تیری 3 شعبه خورد به حلقوم اسقرت. قرآن تکه تکه دل زخمی تو بود زیر سم سطوران، ای وای اکبرت. از کهنه پیرهن بدنت را شناختن، در زیر تیغ و نیزه نهان بود پیکرت. از کودکان ماه تو حتی دریغ شد آبی که بود حق تو و مهر مادرت. میخانه سوخت در آتش و جام آب شد، آمد خدا که باده بریزد به ساغرت. با تربت تو جان به محشر روانه ایم، ما را نرانده مرگ هم از خانه و درت. دل را چه غیرتی که بریزم به پای دوست، جان را چه ارزشی که کنم فدیه سرت. من کیستم که لب پی تکریم وا کنم، الا مگر که نام شما را صدا کنم. برخیست تا قیامتی از نو بپا کنیم، سر را فدای سیرت آن سر جدا کنیم. یک شب چنان به سینه بکوبیم یک نفس، تا از قفس کبوتر دل را رها کنیم. با پای سر پیاده به سویش روان شویم، قلب شکسته را حرم کبریا کنیم. این دل که سالهاست به آن سر نمیزنیم، درهای کربلای حسین است وا کنیم. بیچون و بیچرا به خدا چون رسیده ایم، دیگر چرا به کوی تو چون و چرا کنیم. امشب سر بریده امام جماعت است، با خنجر بریده خدا را صدا کنیم. پشت سری که بر سر نیزه است تا هنوز، یک شب بیا نماز قیامت ادا کنیم. بالاترین نماز تماشای زلف توست، قامت ببند پشت سرش اقتدا کنیم. در بارش سنان به نماز ایستادیم، در 5 گاه سوز و گداز ایستادیم. با آن که راه کبر شد از کبریات جدا، بر سر بزن که شد سر خون خدا جدا. من زینب محمدم و زینت علی، مادر سر حسین تو شد از قفا جدا. فردا پدر ز جمع شفیعان روز حشر، هم شام را جدا کن و هم کوفه را جدا. مادر ندیدی از دهن کوفیان شام، نفرین جدا شنیدم و ناسزا جدا. اصحاب سجده این غمی نیست گر رود، سرها جدا به سجده تن و دست و پا جدا. ما سرخوشان مست دل از دست داده ایم، گر سر جدا شود نشویم از شما جدا. حتی شبی که خیمه‌ام آتش گرفته بود، یک دم نبودم ز نماز و دعا جدا. هر قطره قطره خون حسین اشهد اشهد است، نام حسین کی شود از خون ما جدا. در روز حشر گرد سرش چرخ میزنند، سرها جدا جدا و بدنها جدا جدا. امشب سلام بر نی و سر میکنیم باز، فردا سفر به خون جگر میکنیم باز. ما را نه با تحیت و نی با سلام برد، ما را به شام برد و چه بی احترام برد. ما را سوار بر شتری لنگ کرده بود، ما را ز شهر کوفه پی انتقام برد. اسلام را فروخته بود و پی عذاب، ما را به کوی باده فروشان شام برد. ما را به کوی برده فروشان شام برد. فرمان ما به دست اشارات چشم اوست، هر جا که بردمان سر پاک امام برد. آن روز رفت آب روی رفته یزید، آن گونه آب رو که امام از هشام برد. هر وقت خواست تکیه به شعر و غزل کند، زینب به خطبه از همه گوی کلام برد. زین العباد بتکده شام را شکست، لات منات خم شد و دستی به جام برد. جامی زد و گرفت یکی خیزران به دست، آن چوب را به سوی دهان امام بود. حق با خلیفه نیست که صدها خلاف کرد، حق تیغ مصطفاست نباید غلاف کرد. زینب سلام تاج سری داشتی چه شد، یا مرتضی علی پسری داشتی چه شد. با قربت مدینه سوی مکه آمدی، در قاضریه هم سفری داشتی چه شد. گرچه ز جوهر تو جواهر تری نبود، بر دست و گوش خود گوهری داشتی چه شد. ناگاه نیزه ها همه زخم زبان زدن، چندین برادر و پسری داشتی چه شد.
خورشید سر جدای تو چرخان به گرد کیست؟ خورشید داشتی، قمری داشتی، چه شد؟ امشب حسین من به سر نیزه ها بخندی، شب به سجده چشم تری داشتی، چه شد؟ آن لحظه ها که تیغ و سنان بر سرت زدن، در دست تیغ خونجگری داشتی، چه شد؟ دیدی رسول را که به دیدارت آمده است، از مادر و پدر خبری داشتی، چه شد؟ در چشم من حسین در آتش خلیل بود، در کربلا هر آنچه که دیدم جمیل بود. امشب ستاره میچکد از عرش بر زمین، بال فرشته ریخته از چرخ هفتمین. امشب رباب در غمت از هوش رفته است، زین العباد پشت سرت خورده بر زمین. دیدی چه زود خط خلافت خلاف شد، شامات پرورید چه ماری در آستین. این دیوهای شامی و کوفی چه میکنند؟ انگشت میبرند پی بردن نگین. یک دم دل حسین هوای مدینه کرد، ناگه سر برید سلا زد که یا امین. لجاره های شورش سفین و نهروان با ما چه کردند پس از تو به نام دین؟ این بود امانتی که پدر داد دست من، این رأس خونچکان من، این زین العابدین. این زینب است و این همه سرهای تابناک، آن قتلگاه ما و بدنهای چاک چاک. زینب شنید و گفت برادر حسین من، ای من فدای آن لب و آن سر حسین من. آیا درست دیدم این سر شماست، چرخان میان کوچه و معبر حسین من؟ یا للعجب شنیده کسی کهف و الرقیم، آیا سر تو رفته به منبر حسین من؟ ای حنجر برید پدر را صدا بزن، ما را ببر به نزد پیمبر حسین من. تنها سر شهید شما روی نیزه نیست، ماییم و تیغ و نیزه و خنجر حسین من. گلهای باغ مصطفی را نگاه کن، لب تشنند و زخمی و پرپر حسین من. عباس روی نیزه ز تو چشم بر نداشت، چشم تو بود جانب اکبر حسین من. زهرا به گریه گفت اینجا نگاه کن، آمد نبی به صحنه محشر حسین من. فریاد زد به گریه چه کردید با حسین؟ آخر چرا حبیب من؟ آخر چرا حسین؟ آنسان که مهر و ماه جهان از جهان نرفت، آوازی حسین علی از میان نرفت. سر تا سر جهان همه دل داده تو اند، نامت حسین من به کدام این زبان نرفت. نامت ز عرش و فرش خدا هم گذشته است، آنجا که پای عقل و یقین و گمان نرفت. جز بر مدار تیسر خونین زمین نگشت، جز در رکاب زلف شهیدت زمان نرفت. امشب سر بریده به معراج سر گذاشت، با پای خیش رفت به دست سنان نرفت. آن چشمهای باز دو باغ بهشت بود، جز رد چشمهای تو این کاروان نرفت. ای حنجر برید جهان را صدا بزن، رفتن صدای توست مگر میتوان نرفت. از مجلس دلی که شده خیمگاه تو یک اربعین گذشت، ولی نوح خان نرفت. از چشم آسمان ز چند روز خون نریخت، از پیکر زمین ز چند روز جان نرفت. از آن زمان که رفت سرت روی نیزه ها، خوابی به چشمهای امام زمان نرفت. امروز هم زمین و زمان بر مدار توست، دلهای عاشقان همه در اختیار توست. اول سلام و بعد سلام و سپس سلام، در دومین ذبیح خدا سومین امام. هر جا که نام آدم و انسان کامل است، آنجا یقین بدان که خدا از تو برده نام. ای چراغ روشن 72 شهود، ای کشتی هدایت و ای حجت تمام. چیزی نمانده بود از اسلام و دین به جای، چیزی نمانده بود شود کار دین تمام. غیر از حسین کیست به داد شما رسد؟ ای کوفیان ای شامیان کوفه و ای کوفیان شام. در کعبه یک مقام به غیر از خلیل نیست، در چرخشند گرد تو 72 مقام. چیزی نمانده است قیامت به پا کند طوفان کربلای تو در مسجد الحرام. پایان شعر ما همه آواز شور توست، گفتیم السلام نگفتیم بس سلام. تا در زمان شمر و سنان و یزید هست، بر روی نیزه رأس حسین شهید هست. خیلی ممنون. خب دعوت میکنم از جناب حاج آقا مهدوی پور، انشالله فردا شب هم همین برنامه عزیزان ساعت 8:30
انشالله با دعای کمیل شروع میشه و با زیارت اربعین با زیارت وارث انشالله و سخنرانی فردا شب هم انشالله خواهیم داشت. حاج آقا خدمت شما هستیم با یه صلواتی به استقبال صحبت حاج آقا. السلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین ابی القاسم المصطفى محمد الطاهرين المعصومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة وقد تبازل عليه من غرته الدنيا وباع حده بالأذل الأدنى و شرع آخرت بثمن او کس. شب اربعین سید الشهدا امام حسین علیه السلام از تسلیت عرض میکنم این ایام عزا رو خدمت همه دوستان و تقدیر و تشکر میکنم از دو شاعری که در ابتدای برنامه شعر خودشون رو که سروده بودند قرائت کردن. جناب آقای دکتر قزوی که انصافاً شعر فوق العاده خوبی بود، با محتوا زیبا، خیلی پرپیام، و همچنین از جناب آقای جواد ربانی. جواد جای شما جا خالی بود، خیلی شعر زیبایی ایشان خودشون سروده بودند و خوندند، واقعا حس کردیم، خیلی شعر عالی بود. انشاءالله در مجالس آینده هم بتوانیم ما استفاده کنیم. اگر جناب آقای قزوه اجازه بدن ما یک هدیه‌ای به آدوات بدیم. بله بله بله. آقا جواد برو، پاشو برو یه صلواتی بفرست. انصافاً شعری که سروده بودن یک صله بسیار مهمی می‌خواست، حالا دیگه مختصره. صلوات کنید. انشاءالله که هر دو بزرگوار از دست امام حسین علیه السلام انشاءالله صله بگیرند، انشاءالله مورد قبول اون بزرگوار قرار بگیرند. اولا همانطور که مستحضرید اربعین اختصاص به امام حسین علیه السلام داره. برای سایر امامان اربعین نیست. مثلا اربعین امام جعفر صادق ما نداریم، اربعین امام کاظم نداریم، حتی اربعین ملت پیامبر اسلام هم نداریم. این اختصاص به امام حسین علیه السلام است. و نکته دیگر این است که در خصوص اربعین یک زیارت مخصوصی هم از زبان معصوم وارد شده. اینجور نیست که صرفا نام اربعین برده شده باشه، بلکه یک زیارت مخصوصی که امشب هم قرائت شد، امام جعفر صادق علیه السلام اون از ایشان وارد شده که فوق العاده پرمحتواست.
سادساً از امام حسن عسکری علیه السلام روایتی وارد شده که یکی از علامت‌های مؤمن زیارت اربعین هست. این خیلی تعبیر مهمی است که از علامت‌های مؤمن، نشانه مؤمن، نشانه نماد ایمان زیارت اربعین است که البته منظور هم زیارت خواندن است هم زیارت نمودن، که به هر کدام که انسان بتواند. و گویا پیش بینی کرده بودند که این چیزی که نشانه مؤمن هست یک روزی تبدیل بشود به حماسه اهل ایمان که امروز ما شاهدش هستیم در اربعین امام حسین علیه السلام. چقدر جمعیت در عراق جمع میشند با چه حال و هوای معنوی، با اخلاص و با عشق و ارادت پیاده 80 کیلومتر راه رو طی میکنند و یک صحنه بی سابقه ای که واقعا این تبلیغات جهانی سعی کرده است که مکتوم بمانه، روش مانور نمیدن. این اجتماع 20 میلیونی در دنیا بی سابقه است، اون هم مردمی، نه اینکه دولتی باشه. عاشقانه، خالصانه، پیر، جوان، زن، مرد، مسلمان، غیر مسلمان. چند مرتبه برخی از هندوها رفتن و از سال گذشته چند نفر از شخصیت‌های بزرگ هندو از ما وعده گرفته بودند که امسال ما ترتیبی بدیم که اینا حضور پیدا بکنند، که یکیشون از رهبران بسیار بزرگ هندوها بود، ولی خب به خاطر شرایط کرونا میسر نبود. مسیحی‌ها و از مذاهب مختلف، چه سنی چه شیعه، و اونجا رئیس و مرئوس و حاکم و رعیت و همه گمنام و خالصانه. یک صحنه خیلی عجیبیه اینکه امام حسن عسکری فرمودن زیارت اربعین نشانه مؤمن هست. این در حقیقت پیشبینی این مسئله بود که این زیارت تبدیل به یک حماسه بشود که به حمدالله شده است. در زیارت اربعین همونطور که فرازی از اون من خوندم، فلسفه نهضت امام حسین علیه السلام بیان شد و بذل مهجته فیک لیستنقذ عبادک من الجهاله و حیبت الضلاله. در حقیقت دو چیز عامل فساد، عامل جنگ ها، خونریزی ها و انحرافات در این دعا نام برده شده. دو عامل فساد، یکیش جهالت هست، یکی ضلالت هست. از این دو حال خارج نیست. و نهضت امام حسین علیه السلام تا اندازه زیادی توانست جهالت رو برطرف بکنه در اصل خودش و بلکه تا قیام قیامت، و همچنین راه رو نشون بده و ضلالت رو برطرف بکنه که این الحسین مصباح الهدی، اون چراغ هدایته. راه رو نشون داده. حالا کسی خودش نمیخواد اون مسیر هدایت را برود، حرف دیگری است. خب در خصوص جهالت اینجا چند تا نکته است که من عرض میکنم. نکته اول این است که این جهالت در برابر چی هست؟ این جهل در برابر چیه؟ در برابر حقیقت دیگه، شناخت حقیقت. ببینید این جهل در برابر علم نیست. چه بسا عالمانی هستن که ممکن است کردارشون، رفتارشون جاهلانه باشه،
این جهل در مقابل بصیرت و عقل. خدا رحمت کند مرحوم شیخ کلینی از علمای طراز اول شیعه که کتاب کافی رو ایشان نوشتن که مجموعاً 16,000 حدیث در این کتاب جمع کردند و شیخ کلینی میدون در عصر غیبت صغرا ایشان بودند. دسترسیشون به محدثین بسیار خوب بوده، یعنی بعضی از محدثین رو ایشان خودشون دیدن که اونها مباشرتاً از امام حسن عسکری علیه السلام حدیث شنیده بودند، از امام هادی حدیث شنیده بودند. خب یک کتاب بسیار با ارزشی هست این کتاب کافی. در اونجا باب بندی شده. باب اولش کتاب الجهل، کتاب العقل و الجهل، نگفته کتاب العلم و الجهل. این خیلی درش نکته است. کتاب العقل و الجهل، یعنی در حقیقت شیخ کلینی وقتی که میخواد روایات رو در این زمینه نقل بکنه، جهل رو در مقابل عقل قرار میده و علتش این است که در حقیقت جهل در مقابل بصیرت، نه در مقابل علم. اگر کسی میگیم جاهلان عمل نمی کند، یعنی با بصیرت عمل میکنه. با بصیرت غیر از دانش است. علم دانش است ولی بصیرت بینش است. البته شکی نیست که بصیرت نیاز به علم و دانش هم داره. و لذا این که می‌فرمایند امام حسین علیه السلام خونش رو داد تا اینکه نجات بدهد امت را از جهالت و از ضلالت. این جهالت یعنی در مقابل بصیرته. وقت تمام ریشه ها برمیگرده به این چیز، جهالت. لذا شما ببینید که وقتی که حتی قوم موسی که اون همه معجزه دیدند از حضرت موسی و دیدن به چشم خودشون که معجزه‌بار فرعون چطور غرق شد، دیدند عصای موسی را، دیدند که خداوند چطور در کودکی این موسی را نجات داد که به دنبال این بود فرعون که اون بچه‌ای که متولد می شود پیش بینی کرده بودند که زیان به تاج و تخت او میزند از بین ببرد. همه این موجودات دیدند. آخرش باز گفتن یا موسی اجعل لنا الها کما لهم آلهه قال انکم قوم تجهلون. آخرش باز به حضرت موسی گفتن ای موسی، درست خدایی هست ولی خدای ندیده رو ما چگونه باید عبادت بکنیم؟ برای ما هم یک الهی رو قرار بده، یک معبودی رو قرار بده چنانچه دیگران آلهه دارند. یعنی اینها توجه نداشتن به این که اون خدای نامرئی که حقیقت مطلق است و خالق این عالم است باید عبادت بشه و این از روی جهل دیگه. خداوند باری تعالی رو عبادت نمی‌کنه، یک بتی که به دست خودش درست کرده اون رو عبادت می‌کنه. و همین قوم موسی وقتی که 40 روز موسی برای میقات رفت، اینا شدن گوساله پرست. و گوساله سامری نماد تبلیغات رهزن هست. نماد اون تبلیغاتی است که غلط اندازه، فریبنده است. سامری ها در هر دورانی هست، در این زمان هم سامری هست.
ببینید تحت تاثیر تبلیغات قرار میگیرند. 40 روز حضرت موسی از میانشون رفت، با اینکه وسیع خودش رو و وزیر خودش رو هارون رو گذاشته بود، اما در این حال اینا گوساله پرست و جهالت. یا در زمان امیرالمؤمنین علی علیه السلام، علی بن ابی طالب که اقیانوس علم و دانش بود، نماد شجاعت و رشادت و تقوا و ایمان بود، مجسمه خدا شناسی و عبادت بود، این باید خانه نشین بشود و دنبال کسان دیگری بروند. جهالت است. و جهالت هم تنها جهالت اولا نیست. بعضی فکر می‌کنند که جهالت یکی جهالت قبل از اسلامه، یکی هم جهالت امروزه. نه، در هر زمانی جهالت به یک شکلی بروز میکنه و ظهور پیدا میکند و رهزن میشود. وقتی که امیرالمؤمنین علی علیه السلام در مقابل معاویه ایستاد در جنگ صفین، این جنگ میتوانست یک جنگ سرنوشت ساز باشه، چون برتری نظامی و انگیزه‌ای و ایمانی با یاران امیرالمؤمنین بود. مالک اشتر جلودار بود و داشت به پیروزی میرسید که ریشه نفاق و انحراف کنده بشود. معاویه رو کرد به عمرو عاص، گفت خیلی الان در تنگنا قرار گرفتیم، نزدیک آخر خط قرار گرفتیم، چیکار بکنیم؟ عمرو عاص بهش گفت که تو یک ابزاری داری که علی بن ابی طالب نداره. و چی ابزاری؟ شمشیر داره، ما هم داریم، نیزه اون داره، ما هم داریم، تیر کمان اونم داره، ما هم داریم، نیروی هم اون داره، ما هم داریم. چه؟ یک چیز رو تو داری که به وسیله او میتوانی پیروز بشی و اون استفاده از جهل مردم و درست هم گفت اگر صحیح و برنامه ریزی شده بتوانی از جهل این مردم استفاده بکنی و جهل بخشی از یاران علی بن ابی طالب استفاده بکنی، جنگ رو بردی. گفت چیکار بکنم؟ از جهل اونا استفاده بکنم؟ گفت کار نداره، قرآن ها رو دستور بده، اوراق قرآن رو ورق به ورق بالای نیزه قرار میداد. گفت این تأثیر داره. گفت بله، این سلاح استفاده از جهل، این مردم جاهلند. حالا خواهید در اون لحظاتی که به قول معروف دقیقه 90 مالک اشتر داشت پیش میرفت و گرچه جنگ طولانی شده بود، شهدای زیادی داده بودند، آمدن قرآن ها را سر نیزه کردند، گفتند که ما به دستور قرآن عمل میکنیم. آمدن سراغ امیرالمؤمنین علیه السلام، گفتن این قرآن رو حکم قرار دادن. فرمودن این فریبه، یعنی جهالت شما دارن استفاده میکنن. قرآن ناطق من هستم، بزنید اونها را. گفتن نه. دور امیرالمؤمنین حلقه زدن، شمشیرهای کشیده که نمیگذاریم دیگه ادامه پیدا بکنه، ما در مقابل قرآن نمیتوانیم بایستیم، دستور بده مالک اشتر برگرده. و چه خون دلی امیرالمؤمنین علی علیه السلام خورد و دستور داد که به مالک اشتر بگید اگر میخواید جان علی سالم بماند و مکتب سالم بماند برگرد. مالک اشتر گفت آقا بدید دوباره اطلاع بدید به امیرالمؤمنین که آقا اگر اجازه بدن من کار رو تمام میکنم.
دوباره پیک آمد که نه برگرد. وقتی که آمد دید که اصلا در میان لشکر امیرالمومنین چند دسته شدند. عجیبه واقعا این سلاح جهالت چیز عجیبی واقعا. شما ببینید در دنیای اسلام از جهالت چطور استفاده کردن. اینا اتاقهای فکر دارند. از روزی که انقلاب اسلامی به وجود آمد اتاق فکر غرب اینها تشکیل شد. کسانی که جامعه مسلمان ها رو خوب شناخته بودند، روانشناسی اینها رو خوب شناخته بودند، تعصبات رو خوب شناخته بودند. وقتی که با جنگ تحمیلی نتوانستن کارشون پیش بره، با کودتا نتوانستن، با تحریم اقتصاد نتوانستن، گفتن از سلاح جهالت استفاده کنید، دنیای اسلام رو به هم بریزید. و به موازات نیروهای حماسی انقلابی ایران ما هم یک نیروهای انقلابی حماسی به وجود میاریم. دنیای اسلام میمانه که به این طرف بره اون طرف. آمدن القاعده و داعش و اینها رو نیروهای حماسی جهادی. شما آقا جهاد میخواید خب برید و شما فکر میکنید که کم فریب بردند؟ اگر عضوگیری داعش در کشورهای مختلف آزاد بود، در همین کشور، در کشور اندونزی، در کشور پاکستان، اگر چنانچه عضوگیری آزاد بود و اجازه میدادند، من معتقدم که میلیون ها نفر میرفتند. مگر در اندونزی دفتر باز نکردن، دفتر ثبت نام صف کشیده بودن. این سلاح جهالت است. از جهالت استفاده شد. وقتی که برادران یوسف توطئه کردند، فرزندان پیغمبر بودند از یعقوب. ببینید اینا علم و دانش نداشتن. چرا؟ اما جهالت کاری علم نداره، موازی نیست با نقطه مقابل علم. نه، در نقطه مقابلش یک بصیرت، یک شناخت حق و باطل، یک فرقان. این آمدن انداختن در چاه برادرشون رو. و خاصیت جهالت میدونید چیه؟ خاصیت جهالت این است که وقتی که انسان جاهله محاسباتش اشتباهست. فکر میکنه پیروز شدند، فکر میکنند زرنگی کردند، فکر میکنند بردند و فکر میکنند اینها که به یک توانایی رسیدند. فکر خاصیت جهالت این است که محاسبات انسان اشتباه است. طرف میره یک حیله‌ای به کار میبره، یک پولی به دست میاره، فکر میکنه زرنگی کرده. از جهالت فکر میکنه که سر طرف را اگر کلاه گذاشت این براش یک هنره، یا نه که هنری داره. فکر محاسبات اشتباه. و دولت ها یک موقعی مقام معظم احمدی فرمودن که علت این که آمریکا در هر نقشه علیه ایران در این 40 سال شکست میخوره به خاطر اون جهالتش نسبت به قدرت ایمانی. فکر میکنه که توانسته شکست بده. این شکل برادران یوسف وقتی که انداختن در چاه برادرشون رو، فکر میکردن پیروز شدن. فکر میکردن کسی نمیفهمه. اینجور نبود. فکر میکردن دیگه تمام شد. اینطور نبود. نجابت. بعد از 28 سال 30 سال گذشت
خداوند یوسف را از چاه نجات داد، به پادشاهی رسید. چگونه اینها می توانستند در محاسبات خودشون این رو بگنجانند که همچه جریانی اتفاق میفته که از دل چاه یک کودک بیرون بیاد به اون مقام برسه. اصلا در محاسبات خودشون نمی گنجید. چرا؟ چون برای عوامل معنوی در محاسبات خودشون حسابی باز نمی کنند. این از جهالت. لذا وقتی که آمدند سراغ یوسف، حضرت یوسف فرمود هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخی؟ اول خودشون معرفی نکرد. آیا میدانید چه کردید با یوسف و برادرش؟ از انتم جاهلون، اون هنگامی که شما جاهل. خب هنر نهضت امام حسین علیه السلام چه بود؟ از اون کوتاه کنم. بحث زلالت رو فردا شب من مطرح میکنم. هنر امام حسین علیه السلام این بود که توانست محاسبات دشمن را بفهماند که اشتباه شما جاهلید. یزید فکر کرد پیروز شده، اینجور نبود. فکر کرد دیگه امام حسین یادش دیگه مرد، اینجور نبود. فکر کرد که توانسته از حکومت خودش رو تثبیت بکنه، اینطور نبود. عزیزان، دین یک اکسیر خیلی عجیبی هست. هنر دین این است که ببینید از یک جوان لاابالی قلدر تجاوزگر الاف اینجوری دین میاد این رو تبدیل میکنه به یک نوری در جبهه. هنوز فاصله زیادی نداریم تا سالگرد دفاع مقدس. در جبهه ما دیدیم که جوانی که چطور بود به یک متن چه شد در عصر پیغمبر اسلام و جاهلیت اولا. قبل از پیغمبر مردم جز خونریزی، جز چپاولگری، جز نزاع، اختلاف، فخر فروشی، تکبر، چیزی دیگه در فرهنگشون نبود. دختران رو زنده به گور میکردند. مرتب دعوا بین این قبیله و اون قبیله بود. اما پیغمبر اسلام آمد با دین کاری کرد، اون اخوت اسلامی برقرار شد به جوری که مجروحین جنگ به این مجروح آمدن آب بدن، گفتن نه به اون بده، اون واجب تر هست. به اون رفتن گفتن به اون آب بده. اینجور یک ایثار و فداکاری. و در دفاع مقدس جوانهایی رو که اصلا انسان باورش نمی آمد چه نماز شبی در سنگر می‌خوندن، چه حالی داشتن، چه راز و نیازی می‌کردند، چجور خودشون رو برای شهادت آماده می‌کردند. اصلا عجیبه واقعا اکسیر دین چه می‌کنه. اینی که در محاسبات دنیا نمی‌گنجه که دین همچه هنری داره، همچه تحولی می‌تواند. و شما یاران امام حسین علیه السلام ببینید مسابقه در شهادت، اینها شب عاشورا تا صبح اینها چی می‌کردند؟ راز و نیاز، ذره‌ای ترس، تردید، شک در دلشون راه نداشت. این اکسیر دین است. امام حسین علیه السلام از این استفاده کرد و پرده جهالت رو زد کنار. اصلا بعد از جریان عاشورا وجدان دنیای اسلام تکان خورد. وجدان دنیای اسلام تکان خورد. فهمیدن چه خواب غفلتی بوده، چی بوده امام حسین علیه السلام و چگونه او را به شهادت رسوندن.
یزید وقتی که کاروان اسرا وارد شام شد آذین بندی کرده بود، جشن گرفته بودن، افتخار میکرد، میگفت اینها خارجی هستند. اما وقتی که خطبه ها و سخنرانی امام سجاد علیه السلام خونده شد در مسجد، ورق برگشت و جوری شد که یزید اعلام عزای عمومی کرد، گفت بیایید عزاداری کنیم، اشتباه شده، کار من نبوده، دستور من نبوده، و تکریم کرد اسرا را. گفت هر خواهشی شما داشته باشید من برآورده میکنم. خب این چی بود؟ مثلا ورق برگشت، یعنی پرده ضخیم جهالت رفت کنار. البته هنوز زلالت در یزید بود و این پرده که رفت کنار اصلا وضع دنیای اسلام عوض شد که باید در یک جلسه مختص این بحث باشه که چه آثاری داشت نهضت، چطور تکون خورد در دنیای اسلام، در این شهر، در اون شهر، در اون شهر، در بصره چی شد، در مدینه چه شد، در مکه چه شد، در شام چه اتفاقی افتاد. لیستنقذ عبادک من الجهاله و حیرت الضلاله. ارزم تمام. اولین زائر قبر امام حسین علیه السلام جابر بن عبدالله انصاری، این کسی که صحابی پیغمبر بود، در جنگ‌های صدر اسلام حضور داشت، در جنگ‌های دوران امیرالمومنین، یک فرد با سابقه بود، از سابقون بود. سالهای اخیر نابینا شده بود. جابر بن عبدالله انصاری امام حسین رو خوب میشناخت از طفولیت. دیده بود که امام حسین علیه السلام چطوری روی سینه پیغمبر جا می‌کنه، چگونه پیغمبر اسلام او را روی شانش میگذاشت، میفرمود ان الحسن و الحسین سیدا شباب اهل الجنه، ان الحسین مصباح الهدی و سفینة النجات. وقتی که جابر فهمیده بود این جریان رو، دیگه طاقت نیاورد، کاری نداشت که نابیناست، خودش رو رساند به کربلا. اما از کوفه که می آمد، عطیه کوفی که از راویان بود، اسم مرد هست، از راویان خیلی برجسته و تابعین، این رو کمک ازش خواست، همراهی کرد، آمد تا نشان بدهد محل قبر امام حسین علیه السلام را. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، بلا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. خدا میدونه در این 40 روز بر اهل بیت چه گذشت. تمام لحظه های این 40 روز از عاشورا تا 40 غم و غصه بود، ناله بود، گریه بود. با فریادشون، سوز و گدازشون ندای کربلا رو به همه رسوندن.
مظلومیت حسین رو رسوندن. عطیه نقل میکنه میگه جابر آمد، من دستش رو گرفتم، در آب فرات غسل کرد، لباس تمیز به تن کرد، گفت منو ببر سر قبر حبیبم حسین. آمد کنار قبر امام حسین، دستش رو گذاشت رو قبر، 3 بار تکبیر گفت حبیبی حسین، حبیبی حسین، حبیبی حسین. به یک مرتبه قش کرد، او میدانست مقام حسین را، او میدانست چگونه امام حسین مظلومان شهید شد. 40 آمد و اشکم ز بسر می آید، گویا زینب محزون ز سفر می آید. باز در کرب و بلا شیون و شینی برپرس، که از اسیران ره شام خبر می آید. جابر به یک مرتبه صدای همهمه‌ای شنید، گفت نکنه دشمن آمده است. صدا زد عطیه ببین چه خبر است. عطیه جلو آمد، وقتی که نزدیک شد کاروان اسرا، صدا زد جابر اسرای اهل بیت آمدن، زینب آمد، ام کلثوم آمد، امام سجاد آمد. خدا میدونه اون لحظه ای که این بچه ها و زنان و این اسرای اهل بیت چشمشون به قبر افتاد جالی، همه از دل ناله زدن، هر کدام خودشون رو قبری انداختن. کاش میداد کسی بر علی اکبر پیغام، که جوان مادر پیر از سفر می آید. همین که چشم زینب کبرا به جابر ابن عبدالله انصاری افتاد، یاد دوران امیر المؤمنین. صدا زد جابر نبودی در کربلا، ببینی چه صحنه ای بود، چه فاجعه ای بود. نشون داد اینجا بود که 2 دست ابوالفضل عباس رو قد کرده. اینجا بود که علی اکبر رو اربا کرده. اینجا خیمه های زنان و بچه ها بود. اینجا بود که علی اصغر رو تیر بر گلویش زده. اما جابر بگم در این مکان بود که خودم دیدم الشمر جالس علی صدره، شمر روی سینه امام حسین قرار گرفته بود. با لب عطشان سر حسین بریده شد. امام سجاد با جابر سخن میگوید، چه دعا بنقایی شده بود، چه عزایی به پا شده بود. ای صبا گوی به عباس که از جا برخیز، ام کلثوم تو خم گشت کمر می آید.
ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگارا به حق مظلومیت اهل بیت امام حسین حوائج این جمع برآورده بفرما. پروردگارا ما را از رهروان باقی راه حسین قرار ده، از شفاعتش ما را بهره مند بگردان. فرج بلیت امام زمان را نزدیک بفرما، قلب مقدسش را از ما راضی و خشنود فرما. شر دشمنان را به خودشون برگردان. پروردگارا رهبر عالی قدر انقلاب و مراجع عالی قدر تقلید در کنف حمایت خودت محافظت بفرما. مریضهای از مسلمین شفا عنایت فرما. عاقبت ما را ختم به خیر بفرما. برای شادی ارواح طیبه شهدای اسلام و آمرزش اموات و گذشتگانمون رحم الله من یقرأ الفاتحة مع الصلوات. قد کردی؟ این رو باید سیوش بکنیم. دیگه نه شما نه میخوام خاموشش کنیم برای نیستم. این رو میخواد ضبط بشه دیگه. نه میخوام خاموش کنیم. اینی که ضبط شد. آقا جواد نمیتونی ضبطش بکنیم؟ ضبطش بذارید سیم هم اولیه ها؟